از ما در هفته مبارک هستیم، بله، در هفته که هفته قبل قیام ظفرمند و قیام زنده عیسی مسیح ما جشن داشتیم اینجا، بله، هفته که جهان را تغییر داد. ما با خدای زنده ایمان داریم، با خدایی که در مردگان نماند، خدایی که آسمانها را گذاشت آمد رو زمین، فدی گناه بشر شد، مرد، جان داد، ولی در روز سوم قیام کرد. خدا را شکر ما با خدای زنده ایمان داریم، ما با قبر خالی عیسی مسیح باور داریم، ما با قبر عیسی مسیح ایمان نداریم، ما با قیام عیسی مسیح ایمان داریم. آمین. ما با حضرت امام عیسی ایمان نداریم که گویا مرد، دفن شد و هر از گاهی بریم اونجا برای قبر زیارت بکنیم، گریه و ناله بکنیم و مراد خدا ما رو بگیریم یا نگیریم برگردیم، بلکه ما با خدایی که از مردگان قیام کرد به خاطر من تو در ارتباط هستیم. آمین. خدای زنده. عزیز من، میره لازم داشتم. باش چیزی که روی خدا هدایت بکنه. زیبا آیه در کتاب مقدس است که میگه این صلیب افتخار من است، در آن منجی هم شد فدا. قبر خالی بنگر، کار یزدان من که شده اصل ایمان من تو. آمین. قبر خالی عیسی مسیح کار من شما، ایمان من شماست. کار عظیم خداوند در روی صلیب جلجتا اون آمرزش گناهان من تو رو به ارمغان آورد، که این یک روند تاریخی بشر نیست، یک شکست به اصطلاح فروتنانه خداوندام نیست، بلکه این اون مکاشفه عظیم محبت خدا بر من تو عزیز است. خدایی که تمام جلالش هم میگذارد میاد زمین تا من تو در آسمان باشی، یک جایی باشیم. قبر خالی بنگر، اصل ایمان من. ما افغان ها عزیزان در کابل یک ضرب المثل داریم، میگن که شنیدن کی بود مانند دیدن. شما هم داریم شنیدن کی بود مانند دیدن. اگر انسانی فکر بکنیم و زمینی فکر بکنیم، بله واقعا یک چیز تا نبینیم، تشخیص نتیم، رنگ و بویش رو نبینیم، نشناسیم، باور نمیکنیم. درست؟ حتما باید یک چیز رو ببینیم، باید چشم نگاش بکنیم، لمسش بکنیم حداقل، بعد مطمئن بله هست یا نیست. گرچه کلام خدا چیز دیگه میگه، میگه ایمان شنیدن از شنیدن از کلام خدا، ولی در این جمله بله از یک لحاظ واقعیت است، یک چیز رو باید دید از لحاظ فکر انسانی تا اونو باور کرد. پس اگر ما با قیام عیسی مسیح صحبت بکنیم و زنده بودن عیسی مسیح که ایمان داریم برش و میگیم مسیح خدای من زنده است، آمین که هست، اما عزیز من قبل از قیام عیسی مسیح چی بوده؟ جمعه صلیب بوده. قبل از قیام صلیب بوده، درد بوده، رنج بوده، بخشش گناهان در صلیب بوده تا قیام به وجود آمده. فکر کنم که قیام بدون مرگ روی صلیب صورت نمی گرفت، بناهن باید مسیح می آمد و روی صلیب جانش را می داد. و حالا در کتاب مقدس در باب 24 لوقا موضوعی را می خوانیم که خیلی جالب است عزیزم. من خودم این را خواندم و برای من خیلی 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 برکت بود. بارها این چند آیه را خواندم و هر باری که میخواندم خداوند چیزی با من صحبت میکرد از این آیه. زیباست که اینو با هم تقسیم بکنیم. در این باب میخوانیم که عیسی مسیح خداوند با دو نفر شاگرد یا پیروش ملاقات میکرد. دو تا شاگردی که از اوماس، از اورشلیم به طرف اوماس محل زندگیشان میخوایم برگردن. و کلام خدا میگه که دو نفر آمده بودن برای عید فطیر و میخواستن برگردن. حالا در روزی هستن که مسیح از مردگان قیام کرده و اینا بین خودشان صحبت میکنن، حرف میزنن، در جریان حرف هستن که عیسی خداوند با اونا ملحق میشد. بیاین آیه را از کلام خدا بخوانیم. آیه 13 میگه همان روز دو نفر از آنها به سوی دهکده‌ای به نام آماس که تقریبا در دو فرسنگی اورشلیم واقع شده بود میرفتند. اما از آیه 17 عیسی از آنها پرسید موضوع بحث شما در بین راه چیست؟ آنها در جای خود ایستادند.
غم و اندو از چهرهایشان پیدا بود. غم و اندو از چهرهایشان پیدا بود. غم و اندو از چهرهایشان پیدا بود. یکی از آن دو که نامش کلوپاس بود جواب داد: گویا در میان مسافران ساکن اورشلیم تنها تو از وقایع چند روز اخیر بی خبر هستی. عیسی پرسید: موضوع چیست؟ جواب دادند: عیسی ناصری مردی بود که در گفتار و کردار در پیشگاه خدا و پیش همه مردم پیامبر توانا بود. نه تنها در بین مردم، حتی در حضور در نزد خدا پیامبر بزرگی بود. اما سران کاهنان و حکمرانان ما او را تسلیم کردند تا به مرگ محکوم شود و او را به صلیب میخکوب کردند. امید ما این بود که او آن کسی باشد که میبایست اسرائیل را رهایی دهد. از آن گذشته حالا 3 روز است که این کار انجام شده است. امید ما این بود که آن کسی باشد که میبایست اسرائیل را رهایی دهد. کلام خدا میگه که این کلوپاس و این دوستش از چهرهشان غم میبارید. ناراحت بودن، غمگین بودن، با وصفی که قیامت عیسی مسیح را دیده بودن، شنیده بودن، با وصف از این که صلیب جلجتا را دیدن و قیام عیسی مسیح را دیدن و زنده شدن عیسی مسیح را شنیدن. چون کلام خدا میگه زمانی که مسیح قیام کرد از مریم مجدله شروع و بالاخره با 500 نفر دیگه خودش آشکار ساخت. و اینا غمگین هستن، ناراحت هستن که چرا؟ که پادشاه یهود، کسی که اونا را از اسارت آزاد بکنه، مرد دیگه نیست. و آیه 21 اینجا میگه که دیگه نیست، اون مرد. امید ما این بود که اون کسی باشد که میباید اسرائیل را رهایی بخشد. از آن گذشته هم 3 روز گذشته و این کار انجام شده. یعنی اون پادشاه آمد، مرد. اونا فکر انسانی، با فکر زمینی، با این فکری که گویا خدا نی بلکه یک پادشاه مرد. پادشاهی که فکر میکردن حالا یک پادشاه سوار بر اسب، شمشیر به دست، با دنبالش لشکر روان، آمده داخل اورشلیم، میزند و میکشد، از بین میبرد، پادشاهی را خودش میگیرد، صاحب قدرت میشه و یک مدت را پادشاه میباشد. چون پادشاهی و ریاست جمهوری حتما دوره دارد، درست؟ بعد یک پادشاهی که مقتدرتر است، اقتدارش بیشتر، لشکرش بیشتر، او آمده دوباره جنگ میکنه و این پادشاه اولی را مسیر از بین میبرد، پادشاهی ازش میگیرد و خود به جایش پادشاه میشد. این فکر این دو شخص، فکر ما انسان ها. مگه میشه خدا از آسمان بیاد زمین فدیه گناه من تو شود؟ این پادشاه اسرائیل، قوم یهود فکر میکردن که پادشاه یهود میاد و اونا را از اسارت آزاد میکرد. در کتاب مزامیر هم بخوان آیات زیاد در رابطه او هستش. اما فکر نمیکنن عزیز من که این پادشاه پادشاهان، این روال ارباب، این خدای خدایان پادشاه هست. بله، آمین. پادشاهیش پادشاهی زمینی نیست. آمین. پادشاهی خدا، پادشاهی عیسی مسیح پادشاهی زمینی نیست، ملکوت آسمانی است. اون پادشاه آسمان است که ملکوت را آورد اینجا. بله، رو صلیب نوشتن پادشاه یهود به خاطر که مسخره بکنن، برای ریشخند زدن این کار کردن. اما اگر عزیز من فکر بکنید در این لحظه، بله، عیسی مسیح پادشاه هست. عیسی مسیح پادشاه قلب من و توست. عیسی مسیح پادشاه است که هر کسی با ایمان بیارد در قلبش سلطنت میکنه. کی بوده کرسی قلب من آماده بر نشست پادشاه پادشاهان؟ پادشاه مسیح پادشاه زمینی نبود. اومد این پادشاهی پادشاهان و در صلیب جانش رو مرمن داد. جانش رو برای تو داد عزیز من که جانش هستی. جانش رو برای بشریت داد. اون گناهی که از بطن آدم هوا در من تو آمد. کلاس اخجویان ایزان اشتراک کردن و درس ها رو گرفتن، میدانن که گناه چطور وارد زمین شد. و پدر اون وعده که کرده بود در باغ عدن که از نسل این زن کسی میاد که سر تو را بکوبد، اون وعده امروز انجام شد. مسیح آمد و اون مرگ را شکست داد.
این پادشاهی پادشان کارش این بود. حالا در روز جمعت الصلیب این پادشاه، این قدرتمند، این کسی که صلاحیت زمین و آسمان به او داده شده، بر روی صلیب چی است؟ میخکوب شده، آویزان است. خدای من تو، منجی من تو، رهاننده من تو، نجات دهنده بشر، امروز رو صلیب آویزان است، به دستاش میخ زده شده. امروز منظورم از جمعت الصلیب است، قبل از قیام. بدنش پاره، تیکه، خون آلود، درد کشیده. مسیح رنج نداشت، مسیح درد داشت. سرش تاج خار گذاشتن، لت کوبش کردن، تأمین تحقیرش کردن، به احترامش کردن، بردنش رو صلیب، دست و پایش رو میخ زدن. روز جشن قیام ما اینجا تئاتر داشتیم، من اون نقش عیسی مسیح رو بازی کردم. صادقانه بگم ایزان دلازه که من روز صلیب این نقش اینجا استادن بازی میکردم، با تمام قلب گریه میکردم به خاطر جمعیت. حالت تئاتر خواستم خودم رو کنترل بکنم. در یک ثانیه اینو فکر کردم که واقعا مسیح، من میتونم جای تو اون صلیب باشم؟ میتونم اون درده که تو رو صلیب کشیدی، منم یک لحظه حداقل هزارم سه یک ثانیه شو بتونم تعامل بکنم؟ من امروز تصمیم داشتم یک مقدار سنجاق و سوزن با خودم بیارم، نشد. میدم دستتان، میدم یک لحظه کمی با انگشت خودون فشار میدادی تا احساس یک درد بیمی که چی درد در وجود من تو به وجود میاد. آیا میتونیم درد تعامل بکنیم؟ ولی مسیح من تو، نجاه دنده من تو، میاد روز صلیب و اون درد متعامل میشه. این پادشاهی پادشاهان این درد متعامل میشه. به خاطر چی؟ به خاطر رهایی بشر، به خاطر بخشیده شدن گناهان من تو این کارو میکند. مسیح نه تنها روز صلیب، بلکه قبل از صلیب هم عزیزان این کارو کرد. یادتان هست در کلام خدا میخوانیم؟ مسیح کور را شفا داد، مرده را زنده کرد، مسیح فلج را شفا داد، مسیح زن فاحشه را بخشید، اون شل را که خواست اول شفا بهش ببخشه، گفت گناهان تو بخشیده شد، اول گناهان از او را آمرزید. مسیح در روی زمین در حالت که سلامت بود، به صورت جسمانی این کار را انجام داد. امون خدا امروز باز دوباره در صلیب دوباره این کار را انجام می. امروز در صلیب دوباره مسیح فراموش نکرده اون محبت و اون عشقش نسبت بر من تو، نسبت به اون بشر گناه آلود. هنوز مسیح اون عشق در قلبش هست، در اون لحظه که در صلیب میخکوب است، و در این لحظه بهترین جملات را اعلان میکنه، ایزان زیباترین جملات را بر من تو بیان میکنه، حرفای را در صلیب بیان میکنه که امروز احتیاج بشر است، احتیاج من توست. احتیاج من تو رو امروز دوباره در روز صلیب مسیح اعلان میکند، بیان میکند. اون کدام حرف هاست؟ کدام سخن هاستش؟ در کتاب لوقا باب 23 آیه 34 اون حرفی که احتیاج بشر است، اون وعده که پدر در باغ عدن داد، اینجا عملش را میبینه. میگه پدر اینا را ببخش، پدر اینا را ببخش. بیشتر از این محبت میتونه ثابت شود؟ که گناه من تو مسیح را بر صلیب آویزان بکنه، ولی مسیح در عوض بگه پدر اینا را ببخش. آیا به این گفته نمیدم زیباترین حرف، باشکوه‌ترین حرف؟ گناهان من تو اونا صلیب بکنه، ولی اون میگه پدر اونا رو ببخش. مسیح در روی زمین زمانی که در صلیب نبود و کارش انجام داد، وقتی که اون شل را شفا داد، یک شل بود، در یک جمع یک نفر شل آوردن و اون را شفا داد، در یک جمع یک نفر کور بهش مراجعه نکرد، دست میگذاشت رو چشاش، اون را شفا بینا میزد، یک نفر مرده را از قبر میارد بیرون و صدا میزد بیا بیرون. اما امروز در صلیب جلجتا برای جمعی انسان ها، برای جمعی بشریت میگه پدر اینا را ببخش.
نه یک نفر نه دو نفر نه سه نفر خدا جهان را آنقدر محبت نمود که یک نفر زنش را داد این جهان را میگه ببر نه رنگ پوست نه ملیت نه قوم نه نژاد من تصور شخصی است اگر در این لحظه مسیح دستش در اینجا میخ نبود به اینجور صدا نمید شد به اینجور که پدر اینا را ببخش دستش شد به این شکل میگه جهان را ببخش ما بخشید ما بخشیده شدیم زیباترین حرف من تو در خداوند بخشیده شدیم دشمن بودیم ولی دوست خدا شدیم آزادی من تو عزیز در این جمله در این کلمه است در این بخشیده شدن است به عنوان مثال یک شخصی که در زندان زندانی است بنا به یک جرمی که کرده باید تا آخر عمر در زندان بمانه درست یک مجرمه که حکم محکمه دایر شده که تا آخر عمر باید در زندان بمانه ولی این شخص شاید عزیز است برای مسئول اون کشور بر قاضی اون کشور چی کار میکنه؟ این مسئول کشور یا اون قاضی اول میاد داخل زندان در زندان آواز میکند دست شخص رو میگیرد میگه بیا برو بیرون اون رفت بیرون یعنی آزاد شد اون رفت بیرون بعد چی کار میکنه؟ بعد میگه الان گناهان تو بخشیده شد این کار رو میکنه؟ بله؟ نه پس چی کار میکنه؟ اول تصمیم میگیرد که این زندانی باید آزاد شود بعد حکم آزادی را صادر میکنه در اون حکم آزادی مینویسد مهر میزند بعد اون مرگ زده شد میاد زندان و میده در زندان میگه آقای زندانی بله پس این حکم آزادی توست تو آزادی بخشیده شدی بار بیرون بعد شخص آزاد میاد بیرون آیا این داستان زندگی من تو نیست؟ چون کلام خدا میگه که ما با چی خریده شدیم؟ نه با طلا نه با نقره نه با چیزای گرانبها بلکه با خون گرانبهای عیسی مسیح با خون گرانبهای فرزند خدا حکم آزادی من تو را کی مهر کرد؟ خون عیسی مسیح اون دستای سوراخ شده عیسی مسیح بعد پدر اینا را ببخش و بخشیده شدیم آمدیم بیرون و امروز آزاد میگردیم مسیح خداوند در روی صلیب تشنه شده بود وقتی که من این آیه را خواندم گفتم خب مسیح اون روز تشنه بود ولی امروز چی؟ امروز هم مسیح تشنه هستش ولی نه تشنه آب اون خودش آب حیات است در یوحنا 7:37 میگه که من آب حیات هستم بیاد نزد من بنوشه مسیح خداوند تشنه ملاقات من توست تشنه ملاقات است که بیاد با من تو حرف بزنه صحبت بکنه میخواد ملاقات داشته باشه میخواد در هر ثانیه از زندگی با من تو یک جا باشه این تشنگی عیسی مسیح است امروز و دوباره زیباترین جمله ده که خداوند برای من تو اعلان میکنه بزرگترین وعده که خدا در صلیب برای من تو میده مسیح خداوند چی گفت در قبل از صلیب گفت من میرم نزد پدر اونجا در نزد پدر من منزل زیاد است. میرم برای شما جای آماده بکنم. ولی امروز زیباترین قشنگترین جمله را عیسی مسیح در صلیب در آخرین لحظه بر اون دزد اعلان میکند. و میگه امشب تو با من در فردوس هست. امشب تو با من در فردوس یک جا هستی. لوقا 20:43 آیش درست؟ امشب تو با من در فردوس یک جا هستی حیزان برای عیسی مسیح مقدار گناهان من تو مهم نیست نوع گناه من تو چگونگی گناه من تو انسان مطرح نیست برای عیسی مهم نیست که من تو چقدر و کجا و چی گناه کردیم برای عیسی مسیح اون شبیه بودن مطرح هستش اونی که خدا گو بیاد انسان هم موافق شبیه خود بسازیم شباهت من تو برای مسیح مهم است. آمین.
مسیح به گناهان من تو نگاه نمی کند. مسیح دنبال وقت نمی گردد کی چطور و کدام لحظه زمان شود بعد ببخشد، بلکه در هر آن لحظه که آماده باشی در حضور خدای خودت بیایی، ایمان بیار، توبه بکن، اعتراف بکن و نجات را به دست بیار و در ملکوت در فردوس با مسیح یک جا باش. این جمله با شکوه نیست؟ این زیبا نیست این حرف؟ که من بتونم در فردوس با خدای خالق خودم یک جایی باشم. نه وقت دارد نه زمان دارد. در آخرین لحظه میتونم. خیلی از انسان‌ها در زندگی اینو حرف میگه که من از من گذشته دیر شده. خصوصا ما در افغانستان پیرمردا پیرزنا اینا زیاد میگن. من برای مادرم گفتم مادر بیا ایمان بر به عیسی مسیح. گفت افغانی بگم بچه من از من گذشته رو پیر شده. نه مادر، نیکودیموس هم پیر شده بود. در وقت معین به عیسی مسیح ایمان آورد. نیکودیموس ترسو شبانه میرفت مسیح رو ملاقات میکرد. زمان نبود، وقت نبود، در یک لحظه باید میرفت به جهنم، در آخرین لحظه در روی صلیب آویزان و به مسیح میگه مسیح خداوند منو در یاد بیار و مسیح میگه با من در فردوسی. من وقتی این آیه را میخواندم واقعا با تمام قلب نه تنها شاد بودم بلکه میگریستم. آیا من ارزش اینا دارم در فردوس با خدا باشم؟ آیا انسان گمگشته و گناه کرده ارزش اینه داره در فردوس خدا باشد؟ در بلندترین جایگاه مقدس خدا قدم بگذارد؟ نه. پس چی ارزش داد؟ اون صلیب، اون جلجتا، اون خونی که ریخته شد، اون حرفی که بیان شد در صلیب، گفت پدر اینا را ببخش و گفت تو در فردوس با من یک جا هست. آمین. پس این است که من تو را با خدا یکی میکنم. وقت کلام خدا را میخوانیم مثلا کتاب مرقس در باب 15 وقت کردن برین این آیه را بخوانین. زمانی که خشم و غضب پدر به پسرش وارد میشه، غضب خدا، خشم خدا وارد عیسی مسیح، برای عیسی مسیح میاد، برای مسیح که در صلیب از برای من تو. حالا خشم پدر میاد اونجا روش، پدری که فرزند دلبندش را برای لحظه ترک میکنه، پدری که قبلا اعلان کرده بود این از پسر عزیز من که از او خوشنود بودم، پسر عزیزی که پدر ازش خوشنود بود امروز ازش صورتشو برگشتانده. چرا؟ پدر لحظه سرشو از مسیح بر میگردانه، لحظه پدر مسیح را ترک میکنه. من فکر کردم پدر چرا مسیح را ترک کردی در این لحظه؟ به خاطر که اگر پدر این کار را نمیکرد پس گناهان من تو روز مسیح قرار نمیگیره. چون کلام خدا بر من تو میگه مسیح گناه نکرد، مسیح گناه شد، در او هیچ گناهی یافت نشد، ولی مسیح به خاطر من تو گناه شد، به خاطر گناه من تو پدر صورتش از فرزند دلبندش برگشتاند، به خاطر سیاه‌ترین گناه این بشر، به خاطر فجیع‌ترین گناهی بشر، به خاطر این تمام قتل کشتاری که امروز در جهان امروز هستش، به خاطر تجاوز به بچه ها، به خاطر فاحشه ها، به خاطر دزدان، زانیان، قاتلان و هزاران هزار گناهی که دیگه هست که ناشی از اون گناه اولی آدم و حوا، به خاطر تمام این گناهان من بشر پدر از فرزند دلبندش صورتشو برمیگرد. تا چی شد؟ تا اون مرگ غالب بیاد، تا اون مرگ اقتدار پیدا بکند مسیر رو بکشد، چون جایی که حضور خداست، زمانی که صورت خداست اونجا مرگ هیچ قدرتی ندارد. آمین؟ مگر در جایی که حضور خداست اونجا مرگ میتونه کار بکنه؟ مرگ قدرتی دارد در اونجا؟ اصلا نه، نه، مرگ هیچ قدرتی ندارد، چون اونجا صورت خدا، چون خدا نگاه میکنه به اون.
چون حضور خداست. مرگ قدرت است از بین میبرد، ولی قدرت خدا بالاتر از قدرت مرگ است. مسیح میگه من مرده، من زنده بودم مردم، حالا زنده هستم و حیات دارم. پدر از فرزند دلبندش به خاطر گناه من، تو که اینجا نشستی عزیز من، برو فکر بکن این موضوع، صورتش از پسرش برمیگردونه. اون مسیح چی کار میکنه اینجا؟ کلام خدا میگه مسیح داد میزند. در کتاب مرقس باب 15 آیه 34 آیه 38 ایلی لما سبقتنی، خدای من خدای من چرا مرا ترک کردی؟ خدای من چرا منو ترک کردی؟ بیان از کلام بخوانیم، این فکرم زیباتر است، من اشتباه نکنم. مرقس باب 15 آیه 34 در ساعت 3 بعد از ظهر عیسی با صدای بلند گفت ایلی ایلی لما سبقتنی، یعنی خدای من چرا مرا ترک کردی؟ عیسی وقت میگه عیسی فریاد بلند کشید و جان داد، پرده عبادتگاه از بالا تا پایین داده کشید. وقتی که پدر مسیح را ترک میکنه، پرده عبادتگاه از بالا تا پایین از مسیح داده کشید. با فریاد مسیح پرشکوه‌ترین فریاد تاریخ، زیباترین فریاد بشر در روی زمین، فریاد دل من تو امروز، فریاد قلب بشر، فریاد ناله های انسان امروز در روی زمین. و پدر میگه، مسی میگه من پدر منو چرا ترک کردی؟ سر به زیر میاد کنم، جان داد و پرده عبادتگاه از وسط دو پاره شدن پرده عبادتگاه یعنی چی؟ برداشتن اون دیوار بین من و خدا، یا غیر از این است؟ پاره نستیم، درست میگم؟ وقتی که پرده دو تکه میشد، اون دیوار جدایی بین انسان و خدا برداشته میشد. انسان اجازه دارد که در فردوس با خدا یک جا باشد. در اینجا، اینجاست که حضور خدا دیده میشد، اینجاست که خدا از پشت پرده، از اون مقدسترین جایگاه خودش میاد بیرون و چی کار میکنه؟ انسان دردمند و رنج دیده و مصیبت زده و گناهکار در آغوش. او انسانی که پر از گناه است، اون را در آغوش میگیره. خدای حی، خدای قدوس. با این فریاد که مسیح رو صلیب زد، این فریاد پرده را پاره کرد، من و تو را با خدا یکی کرد. بعد از این دیگه من نمیتونم با خدا بگم خدای آسمان ها، خدای پر جلال، خدای کریم و رحیم که در اون بالا ها نشستی، که ای دستم برات میرسه، چرا به داد من نمیرسی؟ من دیگه این حرف رو نمیزنم در این پاره شدن پرده، بلکه حضور خدا میاد در اینجا و من گفته من را در آغوش گرفته امروز. و من امروز میشم که شدم، توی که امروز شدی عروس عیسی مسیح، آمین، فرزند خدا، کاهن، شاهزاده در قصر پادشاهی، اون پادشاهی که گفت کشته شد، شاهزادش امروز من تو میشم، پرنسس و پرنسسش من تو میشیم اینجا که نشسته. و امروز من تو هویت دادیم پاره شدن پرده. عزیز من، اون فریاد صلیب برای من تو انسان گناهکار در روی زمین هویت داد. امروز ارجان عزیز در پایین دعا کرد، هویتی که ما از دست رفته بود به دست آورده، آمین، بله؟ ارجان این دعا را کرد، با هویتی که از دست رفته بود دوباره به دست آورده. اینجا من و تو عزیز من هویت خدا به دست میاریم. و اون چی هستش؟ ما و تو امروز فرزند خدا شدیم. امروز با خدای خدایان، با اون خالق ما، نمیگیم خدا، بلکه میگیم آبا ای پدر، آبا ای پدر. پاستور عزیز من جمله رو خیلی زیبا تفسیر میکنن.
پدر شاید کم دورتر باشه یک فاصله میتونه ایجاد بکنه بین فرزند و پسر اما ابا خیلی نزدیک چسبیده به پدر و فرزند است وقتی که صدا میزنم آبا پدر پس من فرزند خدا باشم من زمان اجازه دارم به خدا پدر بگویم زمانی که با خون مسیح خریده شدم زمانی که ایمان دارم به عیسی مسیح اون زمان است که من اجازه دارم آبا بگم پدر بگویم پس من هویت فرزند خونده به عیسی مسیح قلم خدا میگه قوم نبودیم قوم شدیم قوم نبودیم قوم شده با خون عیسی مسیح قوم شده این است کار صلیب این بود بخشش روی صلیب بر من تو در ابتدای پرستش روبینای عزیز گفت که پاسور نیستن اینجا و شما میره اعلام کرد من گفتم کاش پاستور اینجا بود یا اگر پاستور اینجا نیست کاش که منم پاستور میشدم چرا؟ میدونی دلیل چی بود؟ چون اگر اونجا پاستور بود دیوان آبا اینجا گذاشتگی بود حالا پس دعا بکنی که منم پاستور شم تا دیوان آب گذاشته شده اینجا اگر در رابطه با صلیب ساعت‌ها صحبت بکنیم کم است کاش من اون فراست زبان رو میداشتم کاش که اون شایستگی و دانش را که خوار نسین داشت من میداشتم میتونستم بیشتر برای شما با جملات بسیار زیبا و فصیح بیان بکنم صلیب مسیح را ولی من خیلی دعا کردم خدا من با زبان انسانی قادر به این نیستم که مفهوم صلیب تو را اینجا بیان بکنم اگر من کتاب ها بخوانم جملات حفظ بکنم قادر نیستم که اون محبت روی صلیب تو را اون اوج کاشفی تو را پدر در روی صلیب من درک بکنم و بتونم بیان بکنم تا عزیزان اونا لذت ببرن فقط یک چیز میتونه باشه اینجا اون روی خداست که برای شما این مکاشفه بکنه اون حضور خدا در قلبتون است که میتونه اینو براتون مکاشفه بکنه حالا بعد از صلیب بعد از اون فریاد شکوهمن بعد از اون فریاد پیروزی کاش اون سرود می داشتم که فریاد پیروزی خنده آسمانی فیض اوست این همه از محبت از حضرت رحمت اوست پس این صلیب بر من تو عزیز اون که ایمان داره به عیسی مسیح روز عزاداری و روز گریه و ماتم و سینه‌زنی نیست بلکه روز نجات و آزادی من توست امروز من تو در اون صلیب فریاد شکست نداریم بلکه فریاد آزادی و پیروزی داریم چون خدای من تو زنده است چون مسیح از اون صلیب مرده آمد پایین ولی قیام کرد تا ابد این قیام مسیح اصل ایمان من توست این جمله که در ابتدا گفتم خدمت شما خیلی اینه دوست دارم چند بار اینه گفتم اینه بیان کردم البته خداوند در فکر خودم گذاشت اینه ما به قبر عیسی مسیح ایمان نداریم ما به قیام عیسی مسیح ایمان داریم قبر مسیح خالی است قبر مسیح فکر بکنه که امروز قلب‌های ما اون قبر عیسی مسیح ولی با یک قدم گذاشتن مثل اون با یک تصمیم گرفتن با یک تصمیم کوتاه مثل اون دو زر و صلیب در آخرین لحظه این قبر به گلستان تبدیل میشه به گلستانی که عطر بوی حضور خدا را در زندگی من تو بده تا هر جای میریم با خود ما مسیح را ببریم عشق مسیح را آرامش مسیح را محبت مسیح را نه اون مثل اون دو شاگرده که با مسیح راه می رفتن مسیح باشن صحبت نکرد
و هنوز چشمان روحانیشان باز نشده بود کلام خدا میگه و نمیدیدن مسیح رو. چون عزیزانه که اگر اینجا بگم کسانی که امروز در بین ما اینجا هستن عزیزان، اونایی که با عیسی مسیح هنوز به عنوان خداوند آشنا نیستن و قلبتان رو به عنوان منجی به مسیح نسپردن، اوکی، شنیدین حرفای از زبان مردم، از ایمانداران، از تلویزیون، از 2000 سال است که این جملات جریان داره در روی زمین که عیسی مسیح خداوند است که جسم پوشید آمد و مرد و قیام کرد. امروز در درد و مشکلات هستیم و دوباره برای عزیزانی که ایمان دارن در عیسی مسیح، خیلی از ایمانداران، من جمله خود من، بارها بوده، مدتها بوده، هفته‌ها بوده، کلیسا آمدم، کلام شنیدم، کلام خواندم، دعا کردم، در جلسات بودم، حتی خدمت کردم، ولی مسیح رو ندیدم، ولی مسیح رو در اون ندیدم، ملاقاتی که باید با مسیح می داشتم نداشتم، اون ملاقات نزدیک رو، اون چشمای روحانی که من که باید مسیح رو می دید ندیده بود. نمیدونم دلیل چی است، شاید ضعف، شاید کم ایمانی، شاید شک، شاید مثل توما گفتم تا زمانی که مسیح جان من اون سوراخ کف دستت رو ندیدم باور نمیکنم. نمیدونم، ولی بقیه آیه رو بخوانیم، برگردیم و کلام اینجا ختم بکنیم در رابطه با اون دو شاگردی که با عیسی مسیح را می رفتن. در باب 24 کتاب لوقا مسیح رو دعوت میکنن به خونه ایشان، مسیح رو دعوت میکنن روی سفره خونه ایشان باشن غذا بخورن. اما با اصرار کردم پیش ما بمان چون غروب نزدیک است و روز تقریبا با پایان رسیده. بنابراین عیسی داخل خانه شد تا پیش ایشان بماند. وقتی با آنها سر سفره نشست، اینجا بدری دسترخوان نشسته است، سر دسترخوان سفره نشست، نان را برداشت و پس از دعای سپاسگزاری آن را پاره کرد و به ایشان داد. کی چشم عیسی چشمان دو شاگرد باز شد؟ زمانی که عیسی مسیح را دعوت کردن در خانه‌اش، روی سفره نشستن با عیسی مسیح، مسیح نان را بلند کرد، دعای شکرگزاری کرد، پاره کرد و به ایشان داد. آخرین وقتی که، آخرین روزی که، آخرین لحظه که من یا تو عزیز که جان نشسته عیسی مسیح را روی سفره زندگی من دعوت کردیم، کی بوده؟ چی وقت بوده؟ چی وقت این نان حیات را در زندگی خودمان دعوت کردیم؟ کی پشت سفره با عیسی مسیح یک جان نشستیم؟ کی پشت میز غذاخوری نشستیم و اون نان حیات که عیسی مسیح با من تو بغل دست من تو نشسته و اجازه داریم از اون نان حیات بخوریم؟ چشم من تو باش، کی بوده؟ من گفتم هر روز با مسیح راه میرفتم، ولی با مسیح چون چشم روحانی من باز نشده بود مسیح را نمیدیدم. چشم روحانی ایشان کی باز شد؟ کلام خدا میگه زمانی که ایشان دیدن که عیسی مسیح نان را پاره کرد، شکرگزاری کرد، بهشان داد. مسیح میگه در شام آخر گفت هر کی از آن نان، از این نان بخورد در من سهمی دارد و کی از این خون بنوشد فرزند من است. آمین. پس من کی سهم در مسیح دارم؟ کی چشم روحانی من باز میشه؟ کی میتونم اون ملاقات را صمیمی رو با مسیح داشته باشم؟ زمانی که مسیح روی سفره زندگی من نشسته، حکومت روی زندگی من میکنه، حکومت روی قلب من میکنه، پادشاه زندگی من است، پادشاه قلب من است. هر زمانی که مسیح را دعوت کردی در زندگی، هر زمانی که اجازه دادی که سرخوان زندگیت عیسی مسیح باشد، هر زمانی که اجازه دادی که فریاد پیروزی مسیح در قلبت ندا بکند، اون زمان است که در فردوس با خدا یک جا میباشی. این از دعوت مسیح امروز که میگه تو با من در فردوس خواهی بود.
این حرف فقط مختص به اون لحظه در روی سریع بر اون یک دوز نبود عزیز من. امروز بر جمعی ما شما که جان شستیم هستش، بر جمعی انسان ها و بشریت است. بیم در این جمعی که اینجا نشستیم با هم، بر من توست عزیز من. مسیح امروز دعوت میکنه، میخوای در فردوس با من باشی؟ من میخوام در فردوس با من باشی. من بر تو اونجا جا آماده کرده، ولی تو تصمیم داری؟ آیا مثل این کلوپاس و دوستش مسیح رو میخوای دعوت بکنی در خانت؟ اصرار میکنی؟ کلام خدا میگه کلام آیه 21 با اصرار مسیح رو به خانش دعوت کردن. غروب شده، تاریک است. کلام خدا هیچ کلمهش عزیزان بدون معنی و مفهوم نیست. غروب شده، تاریک است. جهان امروز رو به تاریکی میره عزیزان، در حال غروب است، در حال بدبختی است، به فلاکت کشانده شده. هر روز تلویزیون و اخبار من تو میشنیم، هیچ خبر خوش نداریم. صادقانه چند تا خبر خوش در روز میشنویم از تلویزیون و رادیو و اخبار، از بلد سایتون نمیدن اینا. پس زندگی ها در آل غروب است. برو بیانه که کم کم داره شام شب میشه، تاریک میشه، بعد از غروب شب میشه. و کلام خدا میگه اینجا غروب بود و اینا با اصرار مسیح را گفتن بیا وارد شو، بیا با ما باش. مثل اون پیرزن کلام خدا میگه که سمج در خانه قاضی را تا حد زد که بالاخره مجبور شدن قاضی درش را باز کرد. ولی امروز مسیح چی میگه؟ من پشت در قلبت ایستادم در میکنم. تو اصرار نکن، اصرار من است. من میخوام وارد قلبت شوم، من میخوام وارد زندگی شوم، من میخوام وارد سفرت شوم. من نان حیات هستم، من آب حیات هستم، من آب زندگانی هستم. زندگی های من شما عزیزان در حال غروب است. کم کم تاریک میشه، کم کم میره به طرف جهنم. آخرین لحظه است که در فردوس باید با مسیح یک جایی باشیم. این لحظه نباید از دست بدیم. وقت آخر است. در وقت آخر هستیم. زمانهای آخر است. آمدن عیسی مسیح نزدیک است. این فرصت از دست ندهیم عزیزان. فرصت تنگ است، کلام خدا میگه. فرصت تنگ است. تا شب نشده، تا وارد تاریکی جهنم نشویم، بیایم قدم برداریم به سوی مسیح. مثل اون دوز رو صلیب بگویم که مسیح میخوام با تو با در فردوس باشم. این تصمیم رو بگیریم باید. چون کلام خدا میگه عیسی مسیح به صراحت بر من تو در کتاب مکاشفه باب 1 آیه 17 و 18 من جا یادداشت گرفتم. مسیح چی میگه؟ ترسان نباشه، نترسید عزیز من، ترسان نباشه. چون قوی ترین و بزرگترین اسلحه شیطان بعد از دروغ ترس است که در انسان ها با وجود آورده. ترس انسان ها رو در اسارت خودش گرفته. ترس است که انسان ها رو در پشت میله‌های زندان قرار داده. انسان غرق در گناه، دور از خدا، در پشت میله‌های زندان خوشبختی های بینون از دور نگاه می کنه. لذت دنیا رو از دور از پشت میله‌های زندان شریر شیطان نگاه می کنه. ولی نمیتونه داشت دست بیاره. ولی مسیح در صلیب پیام بر من تو به ارمغان گذاشت، گفت تو با من در فردوس هستی، بیا. مسیح میگه ترسان مباش، من اول و آخر هستم، من الف و یا هستم، من الفا و امیگا هستم. کلیسای الفای میگا عیسی مسیح میگه من الفا و امیگا هستم. ترسان مباش، بیا، کلیدهای موت و حیات در دست من است. قدرت آسمان زمین برای مسیح داده شده. این برس که سوار به اسب میاد، این پادشاهی پادشاهان این دفعه با قدرت آسمان وقتی آمد من تو را با خودش میبرد. عروس خداوند، فرزند خداوند، شاهزاده، اونه که امروز هویت داریم در مسیح. مسیح من تو را با خودش در آسمان میبرد. چند نفر میخواد امروز در آسمان باشد؟ چند نفر فکر میکنیم که واقعا در زندگی من دیر کردم، غفلت کردم، امروز وقتش است که مثل اون دو در آخرین لحظه تصمیم بگیرم با خداوند یک جار در فردوس زندگی میکنم، در بهشت که هیچ غم و اندوه درش نیست، هیچ ترس درش نیست، هیچ ناراحتی درش نیست.
امروز کی میخواد قلبش اون فریاد پیروزی رو اعلان بکنه؟ میخوایم بیسیم دعا بکنیم. و اگر میخواین وارد نسیم دعا هدایت بکنین، بیاد اینجا جلو، حضور خدا اینجاست، دعا میکنیم با هم و این بخشش رایگان عیسی مسیح را بیایید نزد چشمه ها بی قیمت بنوشید. این حیات را از مسیح بی قیمت بنوشیم، بگیریم. این خانه آسمانی را در فردوس با مسیح داشته باشیم. دعا بکنیم با هم. بیستیم دعا بکنیم. من صحبت من تمام است. فقط دعا میکنیم. خواهر نسرین هم دعا کمک ما بکنیم در دعا. دعای آخر برای گم شدگان و برای اینکه تصمیم بگیریم بیایم با عیسی مسیح اون اعلان بکنیم که خداوند بگذار که من در فردوس با تو باشم. و اگر تا امروز تصمیم نگرفتیم از این لحظه برای خداوند دیر نیست. مثل نیقودیموس که در سن بسیار پیری تصمیم گرفت و اون دوزه که در آخرین لحظه مرگ تصمیم گرفت، امروز هم در اون آخرین لحظه میتونیم تصمیم بگیریم خود ما را در حضور خدا بسپاریم. هللویا خدا، هللویا. برای کلام مقتدر و زنده تو تو شکر میکنم. همچون که کلام تو انسان مثل گلوگیا امروز هست و فردا نیست، ولی کلام مقتدر تو تا ابد پایداره. با تمام قلب و جان شکرت میکنیم خداوند، به خاطر کلام عالی تو که میتونه خداوند به قوت روح قدوس الهی مثل چکشی هر مقاومتی رو در درون ما بشکنه، هر مقاومتی نسبت به دعوت بلند تو. همجور که برادرمون گفت، تو در قلب اینک بر در قلب ما ایستادی و در قلب ما رو میکوبی که به این دعوت عالی تو ای خداوند بله بگیم. دعوتی که 2000 سال پیش بهاشو پرداختی و تمامی جهان رو، گناهکارترین رو خداوند، ضعیفترین رو مشمول این فیض کردی. خداوند باشه که کلام تو امروز خداوند مثل چکشی تمام این مقاومت ها خداوند، تمام فکرایی که از زمان بچگی دروغ ها ما رو بسته شکسته باشه، مثل اون آتشی باشه که ما رو تطهیر کنه خداوند، مثل اون شمشیری باشه که نفایس و رذایل جدا کنه خداوند. خداوند باشه که کلام تو مثل همون صبح پیدایش که گفتی روشنایی بشه، که هیچ تاریکی نتونسته مقابل اون نور و مکاشفه بیسته خداوند. خداوند هیچ نیروی نتونست بیسته و تو به تاریکی گفتی بازیست، اجازه به تو نمیدم، دور تو مرز میکشم چون نور اینجا حاکمه. باشه که کلام تو مثل نور خداوند در قلب افرادی که خداوند امروز کلام تو رو شنیدن، حتی مقاومت کردن خداوند، شاید با شک برخورد کردن، ولی اعلام میکنم که روشنایی بشه خداوند، روشنایی بشه خداوند. وقتی که روشنایی تو اعلام میکنی، پاهای ما در جاهای درست قرار میگیره، هر انحرافی از جلو پاهای ما دور میشه. اونجاست که ما زنده میشیم، اونجاست که میتونیم به تو بله بگیم ای خداوند. شکرت میکنیم پدر، با تمام قلب و جان شکرت میکنیم. افرادی که امروز اولین بار این کلام رو میشنون خداوند، به خصوص دعوتی که از طریق واعظ کلامت شد، دعا میکنم خداوند، دعا میکنم که آروم و قرار نداشته باشن تا به دعوت تو جواب بدن خداوند. چون تو در کلامت گفتی حتی نمیخوام یک شریر بمیره به هلاکت و جهنم بره، بلکه میخوام او برگرده دستاشو به سوی من دراز کنه و بخشیدگی رو دریافت کنه، بخشیدگی که روی صلیب تو بهاشو پرداختی. ای خداوند برکت میدم افرادو، دعا میکنم در این زمانهای قیام قوت قیامت تو بر هر ضعفی امداد کنه و اونا دستاشونو با ایمان دراز کنن و این فیض عظیم تو رو از طریق صلیب دریافت کنن خداوند. دعا میکنم برای افرادی که خداوند
بچه های تو هستن، عروسای تو هستن، فقط نمیدونن، هنوز مکاشفه نشده چه کار عظیمی تو کردی. تو چه نمونه کاملی برای ما گذاشتی، چه فتح و ظفری به خاطر اون درداد برای ما به جا گذاشتی. خدا من دعا میکنم در مقابل خدا من این کلام های شگفت انگیز تو، این جملات عالی تو که هر کدومش یه وضع کامله و میتونه زندگی های ما رو دیگرگون کنه، خداوند خداوند بتونیم ببخشیم همونطور که تو گفتی ببخش، زیرا اونا نمیدونن چی کار کنن. خداوند همونطور که اون دزد بالای صلیب به پیام تو بله گفت، تو در اون درد و رنج خداوند نذاشتی یک نفر به جهنم بره. ای خدا چه محبت و فیض عظیمی بود که خدا من خودم رو جای اون میذاشتم، گفتم چه صحبتی داری با من میکنی، فقط من نمیدونم با این دردها چطور کنار بیام، فقط تو به اون نوید ظفر و پیروزی دادی. ای خدا اون غیرتی که تو روی صلیب داشتی روی کلیسات اعلام کن برای نجات گم شده ها. اینقدر آسون در راحتی هستیم فقط میگذریم از کنار گم شده ها، از کنار ناشنوایان، از کنار لنگان روحانی، فلج های روحانی. ای خدا دعا میکنم که روح غیرت رو بر کلیسات بریزی. کافی یک سر سوزن از اون غیرتی که تو روی صلیب داشتی خدا و آویزون بودی خدا، فقط به دزد روی صلیب، نه آدم نیکو، نه آدم عادل، بلکه دزد روی صلیب رحم کردی. ای خدا همین دوتا جمله تو رو به یاد بیاریم، ای شاه شاهان، ای سرور آسمان و زمین، تمام زندگی ما میتونه در نور و پیروزی قرار بگیره. ای خداوند دعا میکنم که این دانه های زیبای کلام تو، این دانه های پرقوت تو خداوند، زمین های دل ما زمین نیکو باشه، نه ترسان و حراسان، نه بی تفاوت، بلکه زمین های نیکو باشه که صدها محصول به بار بیاره، نه فقط برای خودمون، نه فقط برای کلیسا، بلکه برای این دنیای تاریکی که همینطور که برادرمون گفت رو به تاریکی و هلاکت داره میره. خداوند مست تو رو روی کلیسات میطلبیم، روی بدن تو خداوند میطلبیم، حضور تو در این هفته با ما باشه، واعظ کلام تو مبارکتر کن خداوند، آنچه که به ما داده هزار برابر به او برگردون، با مستی پرتر، حیاتی وافرتر او رو مبارک کن خداوند، تا بدونه خداوند، خدا من در کلام تو گفتی انسانی که دانش داره به دانش خودش فخر نکنه، حکیم به حکمت خودش فخر نکنه، اوی که مال و ثروت و شهرت داره فخر نکنه، بلکه کسی فخر میکنه که چقدر تو رو میشناسه و چقدر نزد تو فروتنه، چون تو در مقابل متکبران مقاومت میکنی اما فروتنان رو فیض میبخشی. باشه که برکت مطیعان تو شامل حال واعظ کلامت بشه، چون همه با هم در نام پرقدرت عیسی مسیح میگیم آمین و آمین.